سلام و خیلی خوش اومدین به قسمت اول سری شبیه سازای خفن روی موبایل. امروز قراره که پلیستشن 2 رو روی موبایل شبیه سازی کنیم و گوشیمون رو تبدیل کنیم به پلیستشن 2 که همیشه توی جیبمونه و هر وقت دلمون خواست بازی پلیستشن 2 رو روش اجرا کنیم. بریم سراغ آموزش. اول اینکه یک فایلی هست که باید دانلود کنین و اینجا استخراج کنین. بعد از اینکه استخراجش کردین میرین توی اون فایله و اینجا این نرم افزار رو نصب میکنین. میرین توی برنامه، گزینه نکست رو میزنین، نکست رو میزنین و اینجا گزینه دوم رو میزنین که تنظیمات رو بهینه بچینه و میریم بعدی و اینجا بایوس ازمون میخواد که دقیقا تو همون فایلی که براتون ارسال کردم بایوس هست. بایوس رو بهش معرفی میکنین، تیکش رو میزنین و بعدی. حالا ازمون میخواد فایلای بازی PS2 که دانلود کردیم رو بگیم که کجا هست و پوشه که بازیام توش هست رو میگم و این گزینه رو میزنم، اجازه رو میدم و اینجا تمام. حالا 80% کار تمام شده و همین الان هم میتونین یکی از این بازی ها بزنین و بازی کنین. اما برای اینکه تجربه بهتری داشته باشین چند تا تنظیمات مهم هست که من میگم. واسه تنظیمات چیدن اینها اول اینجا 3 نقطه رو میزنیم و اینجا اپ ستینگ رو میزنیم. برای تنظیمات PS2 چند تا گزینه مهم هست که شما باید بدونین چیکار میکنه. اینجا این نوتیفیکیشن ها رو قطع میکنیم و شو FPS و شو اسپید رو میزنیم و شو رزولوشن رو هم میزنیم. در اینجا ما این دوتا تنظیمات رو میذاریم 0 که بازی رو سرعت واقعی ران بشه و این گزینه هم خیلی مهمه. اینو باید خودتون تست کنیم و برای من وقتی این آن باشه نزدیک 100% روی FPS میاد، یعنی از FPS 30 میره به 60 و این خیلی مهمه. بقیه تنظیمات رو دست نمیزنیم و اینجا گزینه GPU رندر. برای بعضی از بازی ها OpenGL جوابه مثل بازی گادافار و برای بعضی از بازی ها ولکان جوابه مثل بازی بلک و متال گیر سالید 3. دیگه باید خودتون روی بازی تست کنین که کدوم یکی بهتر جواب میده روی بازیتون. حالا این تنظیمات رزولوشن PS2 هست که تنظیمات PS2 480p که این تنظیمات خود PS2 رزولوشن اصلی PS2. اگر گوشی ضعیف‌تری داشتین اینو میتونین ببریم پایین‌تر و اگر گوشی قوی‌تری داشتین میتونین بیاریم بالاتر و اینکه از 225 بالاتر نبرین که دیگه گوشی ها 1080 بیشتر نیستن دیگه، یعنی الکی دارین رزولوشن رو بالا میبریم. من خودم میذارم رو 225 که تقریبا تجربه فول اچ دی و 1080 بهم بده. برای تنظیمات دیگه ما فعلا کاری نداریم و میرسیم به نسبت تصویر و اینجا رو 16 رو انتخاب میکنم که اگر فیت تو اسکرین بزنم میایم پایین تر چون 16 9 رو زدیم. اینجا گزینه انیبل 16 9 پچ رو میزنیم. در مورد واید اسکرین یک چیز دیگه هم بگم که اگر خود بازی تنظیماتی برای واید اسکرین داشت حتما اونو فعال کنین که بازی بهتر دیده بشه و اینجا قسمت واید اسکرین رو من اینجا آن میکنم. پروگرسیو اسکن هم کیفیت رو بهتر میکنه هم باعث میشه واید اسکرین بهتر دیده شه و هر جایی این رو دیدین اینجا تیکش رو بزنین، یس رو بزنین که این فعال بشه و اینجا میایم پایین. خب پایین قسمت گرافیک یک شید بوست هست. این میتونه خیلی کمکتون کنه توی بازی هایی که رنگ و لعاب درست حسابی ندارن. این مال روشناییه، این مال کنتراسته و این مال غلظت رنگه و این واسه هر بازی متفاوته و هر جور دلتون خواست میتونین بچینین. یک چیز خیلی مهم دیگه هم اینه که چطوری بازی رو سیو کنیم. همینجا میبینید دکمه برگشت رو میزنم و اینجا سیو استاتس داره و اینجا یکی از این اسلات ها رو میتونم سیو فوری کنم. مثلا اینجا سیو فوری کنم، اینجا لود میزنم، دوباره از همون سیوی که دارم میزنم و از اینجا میاد. خب قسمت دیگه ای که مهمه تنظیم کنترل بازیه که میتونین تاچ اسکرین باشه یا میتونین کنترلر یا دسته‌ای وصل کنین. حالا برای تاچ اسکرین میتونین یه دونه جویستیک داشته باشه یا یه دیپد داشته باشه یا دوتا جویستیک با هم باشه. خب با این تنظیمات میتونین دکمه هایی که میخواین نشون داده بشه یا نشون داده نشه رو انتخاب کنین که من اینجا L3 و R3 رو فعال میکنم. خب این قسمت اسکیل باتون رو بزنین که میریم قسمت ادیت باتون و اینجا میتونین با چپ و راست کردن روی هر باتون اندازش تغییر بدین و اینجا هم میتونین کارهای جذاب انجام بدین. حالا برای بهتر ران شدن بازی ها همونطور که گفتم 3-4 تا تنظیم مهم وجود داره. الان FPS آنلاک کردم که هرچی میتونه بره. الان بازی داره رو 132% اجرا میشه. خب حالا من برای اینکه بازی بهتر ران بشه میتونم این که رزولوشن رو بیارم پایین،
بیارمش روی 1 که اینجا 480p میشه و اینجا بازی رو 170% ران میشه، ولی خب میبینین یکم پیکسلی شد بازی. دومین گزینه برای بهتر ران شدن اینه که من اینجا تست کنم روی ولکان بهتر ران میشه بازی یا روی اوپن جیه، که این بازی رو ولکان برای من بهتر ران میشه، شما میتونید تست کنید. سومین گزینه برای بهتر ران شدن بازی ها اینه که توی سیستم بیاین و اینجا این گزینه رو تست کنید. خاموش بودن یا روشن بودن این گزینه خیلی مهمه. من الان خاموش میکنم این گزینه رو، برای من 106% بازی ران میشه و اینجا اگر من اینو روشن کنم میره روی 191 186% ران میشه بازی. خب چهارمین گزینه اینه که گوشی رو روی محیط سرد قرار بدین یا زیاد داغ نباشه، گاردو درارین، فن بذارین و غیره برای اینکه بهتر بازی ران بشه. این قسمت بعدی. برای اینکه بازی بهتر ران بشه این تنظیمات خیلی مهمه. این باعث میشه بازی روی فریم پایینتری اجرا بشه. مثلا گاد آف وار که 60 فریم در ثانیه است میاد میکنتش 20 فریم یا 30 فریم بر ثانیه بر اساس اون لولی که کم کردین. اینجا 75% میزنم و اینجا 1 میزنم و بازی 250% 220% داره ران میشه. 50% 3 میذارم که بازی بهتر ران بشه. الان همونجوری که مشاهده میکنیم بازی برای من 400% تقریبا داره ران میشه و 95 fps. و ششمین کاری که میتونیم بکنیم برای اینکه بازی بهتر ران بشه اینه که همون تنظیمات 3:4 اینه که بازی رو روی واید اسکرین اجرا نکنیم و پروگرسیو اسکن رو هم خاموش کنیم و روی 3:4 بازی کنیم. خب شاید خیلیاتون سوال داشته باشید که چجوری من بازی رو دانلود میکنم. خیلی راحته، فقط اسم بازی رو اینجا می نویسین، بعد به علاوه روم به علاوه PS2، بعد همین رو توی گوگل سرچ میکنین براتون میاره این سایت و این سایت مورد تاییده که من ترجیح میدم از این سایت استفاده کنم. بعد میام پایین اینجا دانلود ناو رو میزنم و اینجا دنبال نسخه USA میگردم. این قسمت USA رو میزنم، حالا لینک رو ساخت و اینجا دانلود رو میزنم. اول میبره روی چیز، دوباره برگشت میزنم و دوباره دانلود رو میزنم و همونجوری که میبینین نه فیلتره و به صورت خیلی خوبی هم داره دانلود میشه. بعد از اینکه فایلتون دانلود شد حالا یک فایل 7 زیپ بهتون میده که با برنامه زد-آرشیو که تو همه اپ استور موجوده شما میتونین بازش کنین و اینجا این گزینه رو بزنین. اینجا نوشته استخراج در اینجا یا اکسترکت هیر، این رو میزنین و اینجا فایل ایزو گیم رو بهمون میده. حالا که فایل ایزو بازی به دست اومده یا میتونین شما این تک بازی رو به نرم افزار بشناسونین یا هم بندازین توی هم پوشه که به نرم افزار گفتین پوشه بازی PS2 است. و اینکه ممنون از اینکه ویدیو رو تماشا کردین. اگه سوال دیگه داشتین حتما توی کامنت ها بپرسین، سعی میکنم جواب بدم. و اینکه یادتون باشه این بازی‌های PS2 یه نسخه بهینه‌تری دارن روی کنسولی که سری بعدی میخوام معرفی کنم. و اینکه اگر که این بازی روی این کنسول به خوبی اجرا نشد روی گوشیتون یا اگریم که آیفون دارین سابسکرایب کنین که ویدیوی بعدیمون قراره که یک کنسولی معرفی کنن که نزدیک 60% این بازی‌ها رو داره، به علاوه بازی‌های انحصاری برای اون کنسول رو که خیلی کنسول خفنیه و من خیلی خاطره دارم ازش، اون رو از دست ندید.